با سلام و درود خدمت همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 76مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته پر بود از سخنرانی‌های گوناگون و اتفاقاً سالگردی چیزی هم بود، اما مهمترین خبر هفته بلکه خبر سال تا اینجای کار یه چیز دیگه ای بود. در روز یکشنبه هفته گذشته آقای بزرگ بعد از 10 سال تحمیل هزینه‌های جور و واجور به مردم ایران بالاخره نظرشون رو راجع به هسته‌ای تغییر دادن. این اتفاق در ذیل یک سخنرانی رخ داد که در این برنامه اساساً به آن سخنرانی پرداخته می شود. بعد از آن نکات مهم سخنرانی آقای روحانی به مناسبت 22 بهمن بازگو می شود و در آخر هم به آخرین رونمایی نظام مقدس و موضوع ریزگردهای استان خوزستان اندکی پرداخته می شود. آقای بزرگ روز 19 بهمن ماه به بهانه سخنرانی برای همافران مطالب مهمی ایراد فرمودند. بدین ترتیب که طبق معمول که داشتن از دشمنی‌های دشمن یعنی آمریکا سخن میگفتن، یک دفعه گفتن من همینجا این رو بگم. اولا بنده با توافقی که بتواند انجام بگیرد موافقم، البته توافق بد نه. آقای بزرگ تا همین یک ماه پیش در اظهاراتشون اظهار میکردن که با مذاکرات مخالف نیستن، ولی باطناً معتقد بودن که رسیدن به توافق در این مذاکرات یک راهکاری است خیالی. من با مذاکره کردن مخالف نیستم، مذاکره کنن تا هر وقت میخوان مذاکره. من معتقدم باید دل را به نقطه های امیدبخش حقیقی سپرد، نه به نقطه های خیالی. اما با یک نرمش قهرمانانه، چرخش قهرمانانه انجام دادن و با همون نقطه خیالی یعنی توافق موافق شدن. بنده با توافقی که بتواند انجام بگیرد موافقم. آقای بزرگ تا الان خیلی نگران آرمان‌ها و کرامات و عزت و سربلندی مردم ایران بودن که همش هم در همین فناوری هسته‌ای و حقوق هسته‌ای ما جمع شده. برای همین هم از 10 سال پیش وقتی دیدن مذاکره کننده ها دارن از حقوق هسته‌ای ما پای میان، خودشون وارد میدان شدن. گفتن تعلیق داوطلبانه بکنید. ما هم به خیال موقت و به خیال داوطلبانه تعلیق کردیم. بعد هر وقت اسم از برداشتن تعلیق آمد، یک ترشمال بازی در سطح دنیا درست کردن. داد ایران میخواد تعلیق رو بشکنه. من همون وقتم گفتم در جلسه مسئولین که پخش شد در تلویزیون، گفتم اگر چنانچه بخوان به این روند مطالبه پی در پی ادامه بدن، بنده خودم وارد میدان میشم. همین کارم کردم. این سخنرانی مربوط میشه به حدود 10 سال پیش که چون به قول ایشون غربی ها قرشمال بازی در آوردن، آقای بزرگ وارد میدان شدن و این مذاکرات رو سپردن به آقای علی لاریجانی که بعداً شدن رئیس مجلس و بعد از آقای علی لاریجانی سپردن به آقای سعید جلیلی که ایشون هم بعداً شدن عضو مجلس تشخیص مصلحت نظام. و خلاصه حاصل اون مذاکرات شد یک دوجین تحریم و پافشاری آقای بزرگ هم کمتر نشد. یعنی ایشون تا همین الان هنوز وارد میدان بودن. اون روزی که عقب نشینی کردیم اینا جلو آمدن، انقدر جلو آمدن که من تو همین حسینیه گفتم که اگر بنا باشه که این روال از سوی اونها ادامه پیدا کنه، من خودم وارد قضیه خواهم شد و وارد قضیه شدم. ناچار شدیم. این هم مربوط میشه به 3 مرداد ماه 1391 یعنی حدود 2 سال پیش که ایشون هنوز وارد قضیه بودن تا مبادا از عزت و سربلندی ملت ایران ذره‌ای کم بشه، یعنی در هسته‌ای عقب نشینی کنیم. تا 1 ماه پیش هم که این مذاکرات رو مسخره میکردن. اما بشنویم از نظر ایشون در همین زمینه چند روز پیش. طرف ایرانی برخی از کارهایی رو که میتوانست او رو به توافق نزدیک کند انجام داده، از کارهای متعددی رو انجام داده. گسترش و توسعه ماشین‌های غنیسازی رو متوقف کرد. چی کار کردن؟ متوقف کرد. خب اینو لازم دونستن که یک برهه‌ای متوقف کنه. یعنی همون تعلیق که آقای بزرگ اصلا باش موافق نبودن و 10 سال پیش وارد قضیه شدن تا جلوشو بگیرن. تولید اورانیوم 20% را که یک کار بسیار بزرگی است، رسیدن به 20% دانش و فناوری 20% کار بسیار بزرگی بود. این رو کسانی که اهل فنن میدانن.
بله دقیقاً. کسانی که اهل فن هستن میدانند که همین کار را آمریکایی ها 65 سال پیش از این انجام داده بودند. دقیقاً با همین روش. این کار بزرگ رو جوانان ما، فناوران متعهد ما انجام دادند. خب این رو متوقف کردند. اقتضای مذاکره این بود که متوقف بکنند. یعنی مشکلی نیست که متوقف کردن آن را، اقتضای مذاکره است دیگه. کارخانه عراک را، کجا؟ عراک را، یه بار دیگه بگین. عراک را که یکی از کارهای بسیار بزرگ و مهم فناوری است، یک هنر بزرگ فناوری است، این رو فعلا متوقف کردند. یعنی این هم چیز مهمی نیست. کارخانه عراک که همون آب سنگین عراک برای تولید پلوتونیوم که یکی از کارهای بزرگ فناوری است رو هم متوقف کردن. اقتضای مذاکره است دیگه. فوردو را، ببخشید کجا؟ فوردو را آها، که یکی از برترین ابتکارهایی است که نیروهای ما و عناصر داخلی ما اون رو برای تضمین امنیت دستگاه‌های سانتریفیوژ ما توانستن اون رو تأمین بکنن، تضمین بکنن. این رو فعلا متوقف کردم. بله، سایت فوردو رو هم که یواشکی دور از چشم آژانس 90 متر زیر زمین ساخته بودن و اجازه حتی بازدید از اون رو هم به آژانس نمیدادند رو هم تعطیل کردن به اقتضای مذاکرات. این همه کارهای بزرگ انجام دادن. خب این طرف ایرانی بنابراین منطقی عمل کرده است، طبق منطق مذاکره عمل کرده است. البته شما تا الان این عقب نشینی ها رو تایید نمی کردید ها. این مذاکرات به هیچ وجه به معنای این نیست که جمهوری اسلامی از حرکت علمی و فناوری هسته‌ای ذره‌ای کوتاه خواهد آمد. این همه شما بدانید و توجه داشته باشید. این هیچ نبایستی متوقف بشه یا کند حتی بشه. کما اینکه هیچ کدام از دستاوردهای فناوری هسته‌ای هم قابل توقف نیست، قابل تعطیل نیست. سخنان آقای بزرگ در 20 فروردین ماه همین امسال، یعنی حدود 10 ماه پیش. اون موقع هنوز اقتضای مذاکرات آقای بزرگ رو وادار به نرمش قهرمانانه نکرده بودن. اما بالاخره آقای بزرگ بعد از تحمیل تحریم‌های فلج کننده به کشور و فلج شدن اقتصاد کشور و کلاً تحمیل میلیاردها دلار هزینه به مردم ایران، با این توافق موافقت کردند و تک تک بندهای اون رو در برابر دوربین‌های تلویزیونی پذیرفتند. تنها دستاورد این مقاومت در خوشبینانه ترین حالت رسیدن به تکنولوژی 65 سال پیشه که هیچ تأثیری در زندگی مردم نداشته و نخواهد داشت. حالا اونها مسئله هسته‌ای رو به عنوان یک نمونه‌ای در دست گرفتن و اینجور وانمود میکنن که جمهوری اسلامی در قضیه هسته‌ای درمانده است. اینجوری نیست قضیه. اتفاقا همین جوریست قضیه. یعنی آقای بزرگ در ادامه به نوعی اذعان کردن که همین جوریست قضیه. این را هم همه بدانند. مسئولین ما، هیئت مذاکره ما، دولت ما، همه تلاششون رو دارن میکنن که حربه تحریم رو از دست دشمن خارج کنن. تلاش اونها برای این است که حربه تحریم رو از دست این دشمن غدار بیرون بیارن. پس بالاخره بعد از 10 سال انکار آقای بزرگ پذیرفتن که تحریم یک حربه یا سلاح در دست این دشمن غدار. یعنی این تحریم اثر داشته و داره. پس باید تمام این عقب نشینی ها انجام بشه تا این سلاح از دست این دشمن غدار در بیاد. خب این دشمن غدار هم که خودش از روز اول همینو میگفت. طرف مقابل بی منطقی را با تکیه بر زور، خود آنها هم میگن که ما توانستیم ایران را وادار کنیم که گسترش ندهد، دستگاه‌های هسته‌ای را فلان چیز رو متوقف کند، فلان چیز رو تعطیل کند. راست میگن. این کارا رو جمهوری اسلامی بر طبق منطق مذاکرات انجام داده است. یعنی زورشون رسیده که جمهوری اسلامی یا نظام مقدس رو وادار کنن بر طبق منطق عمل کنه و به اقتضای مذاکرات دست از بلند پروازی‌های هسته‌ایش برداره. این رو خود اونا هم اقرار میکنن، منتها زیاده خواهی میکنن. خب ملت ایران زیر بار زیاده خواهی و زورگویی نخواهد رفت.
حالا اینکه کی اینجا داره اقرار میکنه بماند، اما تنها موجودی که در این مذاکرات هیچ نقشی نداشته همون ملت ایرانن و همون کسایی که تا اینجای قضیه زیر بار زور رفتن از اینجا به بعدش هم میرن به اقتضای مذاکرات. البته اینو خود آقای بزرگم میدونن، ولی برای اینکه این چرخش 180 درجه‌ای زیاد تابلو نشه در طول این سخنرانی یکی به نعل میزدن یکی به میخ. اما آقای بزرگ برای حصول نتیجه در این مذاکرات یک نصیحتی هم برای مذاکره کنندگان داشتن. اگر توافق میکنن جزئیات و کلیات و همه رو در یک جلسه واحد تمام بکنن، امضا کنن. این یعنی چی دقیقاً؟ اینجور نباشد که باز بتواند طرف مقابل که با دبه کردن و چک و چانه کردن کار خود رو پیش میبرد بتوانه باز سر قضایای گوناگون بهانه‌گیری کند، دبه در بیاره، کارها رو مشکل بکنه. یکی از مشکلات بزرگ کشور همین نگاه یا نگرش بازاری شخص اول مملکت به بزرگترین مسائل کشور مثل سیاست خارجه است که در ادبیات ایشون تجلی پیدا میکنه. خلاصه چون آقای بزرگ خودشون با این راهکار به خوبی آشنا هستن، مسئولین رو از وجود چنین شگردی کاملا آگاه کردن. با دبه کردن و چک و چانه کردن یک کرشمال بازی در سطح دنیا درست کردن، بلکه سوگلی آمریکا بود. اما چهارشنبه هفته گذشته مصادف بود با سالروز پیروزی انقلاب شکوهمند و به همین مناسبت مردم خودجوش به خیابانها آمدن و کلی شادی کردند. آمده موسم فتح و ایمان، شعله زد بر افق نور قرآن، در دل بهمن سرد تاریک لاله سر زد ز خون شهیدان. لاله ها قامت صلح عشقند، سرنوشت تو با خون نوشتند. پیکر پاکت ای جان به کف را، از ازل با شهادت سرشتند. پیکر پاکت ای جان به کف را، از ازل با شهادت سرشتند. بهمن خون اینجا بیدار، تا ابد زنده بادا قرآن. بهمن خون اینجا بیدار، تا ابد زنده یاد شهیدان، تا ابد زنده یاد شهیدان. در انتها یا اواسط یا بالاخره یه جایی در این مراسم طبق رسم همیشگی رئیس جمهور منتخب هم سخنرانی کردند. همه ملت بزرگ ما و راهبر بزرگ این انقلاب از این جبهه پشتیبانی می کنند. امروز تنها دشمنان این ملت با میز مذاکره مخالفند، یعنی صهیونیست ها. باز هم میز مذاکره، اما این بار کسانی که با میز مذاکره مخالف هستند در ردیف صهیونیست ها قرار دارند. پس حواس خودتون رو جمع بکنید. به هر حال این روزها همه بحث ها، سخنرانی ها، همایش ها و اظهار نظرها به دور همین میز مذاکره میچرخه و همه اینها در حالیه که تحریم ها که حاصل این مذاکرات بودن تا الان هیچ اثری نداشتن. این که اونها میگویند ایران به خاطر تحریم پای میز مذاکره آمده است، دروغ میگویند. بله آقا جان، دروغ میگویند. ایران یعنی نظام مقدس همینجوری نشسته بود برای خودش، داشت اورانیومشو غنی میکرد، کارهای دیگه‌شو میکرد. بعد یه دفعه گفت بذار بریم سر میز مذاکره، از دل غربی‌ها در بیاریم. باور بفرمایید ایران به خاطر فشار تحریم پای میز مذاکره نیامده است. ایران به خاطر منطق پای میز مذاکره آمده است. به خاطر منطق. اتفاقا آقای بزرگ هم به همین منطق نظام مقدس اشاره فرمودن در سخنرانیشون. اصلا این منطق از ابتدا در نظام مقدس هم اینجوری موج میزد. برای همین هم بود که تنها چند روز بعد از پیروزی انقلاب شکوهمند دهها و بلکه صدها تن از سران رژیم گذشته رو به پشت بون مدرسه رفاه بردن و تیرباران کردند.
بدون محاکمه. با همین منطق سفارت آمریکا رو تسخیر کردن و دیپلماتاشو به گروگان گرفتن، برخلاف تمامی توافقات و آیین‌نامه‌های بین‌المللی. با منطق همین برنامه هسته‌ای رو آغاز کردن، یواشکی. با منطق به سفارت انگلیس حمله کردن، با منطق گفتن این قطعنامه‌ها کاغذ پاره‌ای بیش نیست و با همین منطق هستش که هنوزم پرچم کشورهای مختلف رو به بهونه‌های مختلف آتیش میزنن. منطق یکی از اون عناوینیه که هیچ ربطی به نظام مقدس نداره. اگر اونطور که شما ادعا میکنید تحریم باعث شده که ملت ایران تسلیم شود، پس چرا به تحریم ادامه نمیدهید؟ پس چرا آمدید پای میز مذاکره تا تحریم ها برداشته شود؟ اتفاقا اونها دارن به تحریم ها ادامه میدهند و به شما گوشزد کرده اند که اگر همینطوری با مذاکرات بازی انجام بدهید تحریم های بیشتری در راه است. دروغگویی را کنار بگذارید، بیایید با ملت های خودتان با صداقت حرف بزنید. صداقت. به هر حال آقای روحانی با صداقت برای اثبات گفته‌هاشون، یعنی کم تأثیری یا بی تأثیری تحریم ها، به ارائه آمارهایی پرداختند. ما علی رغم تحریم ها، علی رغم فشارها، پیشرفت‌های شگفت‌انگیزی داشتیم. تولید نفت ما به 2.9 میلیون در روز، تعداد تراکتورها تولید گاز 100 میلیون متر مکعب، 5 فاز در پارس جنوبی، به حول و قوه الهی 550,000 هکتار 6.8 میلیون تن زیر 17% است. 22 برابر بوده است. تعداد کمباین ها به 2000 میلیارد تومان 250% افزایش پیدا کرده. 1945 42% قیمت آن 2 رتبه صعود کرده است. 350% یعنی 44% رشد، یعنی 134% افزایش. شنیدن این آمارها و اعداد و رقمها من رو ناخودآگاه یاد آقای دکتر احمدی نژاد رئیس جمهور منتخب قبلی که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بودند، چون ایشون هم تا آخرین روزهای دولتشون از این آمارها که نشان از موفقیت و برتری دولتشون داشت میدادن که ما حالا الان وارد اون بحث نمیشیم. اما در بین آمارهای آقای روحانی بعضیشون هم واقعا نشان از کارنامه درخشان نظام مقدس داشت. در زمینه رفاه اجتماعی دولت برای امنیت غذایی امروز 14 میلیون نفر از اعضای خانواده‌های کم درآمد را تحت پوشش قرار داده است. اگر جمعیت کشور رو 80 میلیون هم در نظر بگیریم، 14 میلیون میشه تقریباً 17.5% کل جمعیت. یعنی تو کشوری که بزرگترین ذخایر نفت و گاز جهان رو داره، حداقل 14 میلیون نفر آدم کم درآمد، یعنی فقیر، وجود داره. و این هم یکی دیگه از محصولات حکومتیه که تحت امر ولی مطلقه فقیه یا رهبر مسلمانان جهان اداره میشه. انقلاب برای تغییر اسم نبود، انقلاب برای تغییر رسمها بود، انقلاب برای زدودن رسوماتی بود که عدالت و آزادی و ارزش‌های دینی را نادیده می‌گرفت. و با برقراری این حکومت ثابت شد که ارزش‌های دینی فقط خلاصه میشه در نوع پوشش خانم‌ها و روابط جنسی آدم‌ها با هم دیگه و هیچ ربطی به اخلاق کاری، فساد مالی، دروغگویی مسئولین و عدم پاسخگویی مسئولین و حاکمان در برابر اشتباهاتشون نداره. اما نگران نباشید، نظام مقدس پیشرفت‌هایی را هم برای این کشور برمغان آورده. رونمایی از جنگنده تمام ایرانی صاعقه 2. این جنگنده همزمان با 8مین روز از ایام الله دهه مبارک فجر تحویل نیروی هوایی ارتش شد. صاعقه 2
تمام ایرانی. البته سائقه 1 همون جنگنده F5 آمریکایی بود که در زمان طاغوت خدا بیامرز از دشمن خریده شده بود. فقط رنگش رو عوض کرده بودن و یه بالم اون پشتش اضافه کرده بودن که همون باعث شده بود که دیگه نتونه سرعت صوتو بشکنه. حالا بریم ببینیم سائقه 2 چه قابلیت‌هایی داره. هواپیمایی امروز از نسل سائقه آماده شده که حداقل میتونه 3 مأموریت رو برای نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران اجرا بکنه. هم میتونه در رزم هوایی شرکت بکنه، میتونه در پشتیبانی نزدیک نیروهای سطحی، نیروهای زمینی و نیروهای دریایی عمل بکنه و همینطور آموزش پیشرفته همین نوع هواپیما هم توسط این هواپیما اجرا بشه. خب رنگشو که برگردونده بودن به همون رنگ قبلیش، اون بالاها هم 2 مرتبه نگرد داشتن که باعث میشه که نتونه سرعت صوتو بشکنه. خب بالاخره بعد اون اصلیش یه فرقی داشته باشه دیگه. و در ضمن عملیات آموزشی پیشرفته خود این هواپیما رو میشه با این هواپیما انجام داد. دیدین چقدر پیشرفت کردیم؟ بازم حالا بیاین شکایت کنیم. واقعا رونمایی از همچین محصولاتی خجالت آور نیست؟ اینی که همه محافل نظامی دنیا به ایران و ایرانی بابت رونمایی از همچین محصولاتی میخندن، تحقیر مردم ایران نیست؟ اما در همون روزهایی که سالگرد انقلاب شکوهمند جشن گرفته میشد، اهالی خوزستان به زحمت نفس میکشیدن. آلودگی هوا در خوزستان همچنان ادامه داره و امروز میزان غلظت آلوگنده ها در اهواز بیش از 25 برابر است. این چندمین روزیه که مردم استان خوزستان در شهرهای مختلف درگیر گرد و خاک هستند. یعنی مردم خوزستان چه گناهی کردن؟ الان دیگر ماسک های فیلتردار و بدون فیلتر تبدیل به جزئی از بدن خوزستانی ها شده و بدین ترتیب اهالی یکی از ثروتمندترین بخش‌های خاک ایران، لااقل به لحاظ ذخایر زیرزمینی نفت و گاز، در بدترین شرایط زیست محیطی زندگی میکنن. سوال اینجاست که چرا 20 سال پیش یا 10 سال پیش این گرد و خاک وجود نداشتن؟ این گرد و خاک قبلا کجا بودن؟ چند وقت پیش مطلبی منتسب به یکی از اساتید دانشگاه تهران رو خوندم که در آن سدسازی‌های بی‌رویه یکی از علل اصلی این پدیده معرفی شده بود. منطق ایشون برای اثبات نظریه‌شون کم آب شدن و یا حتی خشک شدن بسیاری از رودخانه‌ها بود. خشک شدن رودخانه‌ها سبب خشک شدن تالاب‌ها و دریاچه‌ها میشه و منبع اصلی گرد و خاک هم همان بستر خشک تالاب‌هاست. با نگاهی به وضعیت خشکسالی تالاب‌ها در نقاط مختلف کشور و سدهایی که در همان مناطق وجود داره، میشه به صحت گفته‌های این کارشناس اعتماد بیشتری کرد. اشاره به اصرار بر ساخت سدهای غیر اصولی که کارشناسان بارها و بارها در مورد ساخت اون سدها اخطار داده بودند، مثل سد گوسفند و سد سیبند، مهر تایید دیگری بر این نظریه است. همه اینها زمانی شروع شد که برادران سپاه پاسداران قدم به عرصه سازندگی گذاشتند. هر کدوم برای خودشون پروژه‌ای تعریف کردند و چند برابر ارزش واقعی اون پروژه از دولت، یا بهتر بگم از بیت المال، پول گرفتند. از همه بدتر این که بسیاری از این پروژه‌ها نه تنها از نظر اقتصادی غیر قابل توجیه بودند، بلکه به لحاظ زیست محیطی هم صدمات غیر قابل جبرانی به کشور وارد کردند. خشک شدن دریاچه ارومیه، تالاب گاوخونی، زاینده رود و کارون از جمله این صدمات هستند. خلاصه صدماتی که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به منافع ملی ایرانیان زده، کمتر از صدماتی که صدام در طول جنگ به ایران زد نیست. هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر این برنامه را مفید یافتید، در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من را از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در اطلاع رسانی و انتشار این برنامه همکاری می‌کنند. و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتان خوش.
خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.